خوش اومدید به اولین جلسه ریاکت. توی این قسمت اول میخوام به شما بگم که پارس کلیک در چند قدیمان چند تا ویدیو در رابطه با ریاکت درست کرده بود که اونا اون ویدیو ها رو میتونید نگاه بکنید قبل از این ویدیو ها و توضیحات خوبی در رابطه با ریاکت داده شده، ولی ریاکت فریمورک بسیار قوی هستش که توی اولین جلسه میخوام به شما بگم که ما ورژن 16 شو داریم اینجا درس میدیم. به خاطر همین هم هستش که خیلی باید هر روز آپ تو دیت بشه و به قول معروف گفته بشه که چطوری با این فریمورک بسیار قدرتمند میشه کار کرد. به خاطر همینه که من تصمیم گرفتم این فریمورک رو ادامه بدم و درسش رو به شما بدم، چون که این فریمورک داره به قول معروف تمام وب رو، صنعت وب رو میگیره و هر جا میخوام برید کار بکنید همه از شما انتظار دارن که ریاکت رو بدونید. اولین سورسی که میخوام به شما معرفی کنم react.js.org هست. react.js.org وبسایتی هست که توسط فیسبوک ساخته شده. همین جوری که میدونید ریاکت توسط فیسبوک ساخته شده و میتونید اینجا وبسایت رو به قول من نگاه بکنید و حتی میتونید که توتوریال داره توتوریالش رو نگاه بکنید و یک چیزی رو با ریاکت بسازید و پیشنهاد میکنم که حتما به این وبسایت سر بزنید. اگر این ویدیو رو نگاه میکنید احتیاج نداره روی توتوریال آموزشش برید، ولی خواستید میتونید امتحان بکنید. این داکیومنتیشنش رو میتونید برید. گتینگ استارتد خیلی مهمه که میشه به شما میگه که چطوری میتونید شروع بکنید با ریاکت کار بکنید و به قول من یه اپلیکیشن رو باش بسازید. خب اینو بگم که ریاکت یک فریم ورک فرانت اند هستش، فریم ورک بک اند نیستش. مثل انگولار همه چیز رو با هم دیگه نداره. یک فریم ورک نیستش، یک کتابخونه است، یه لایبرریه، یک کتابخونه است که میتونید باش کار بکنید و قولا یک اپلیکیشن رو بسازید. ولی فریم ورک نیستش که مثل انگولار باشه، مثل ویو جی اس. همونجوری که میبینید داخل گیت هاب بهترین فریم ورک ها رو نگاه بکنید، اول ویو جی اس هست الان در حال حاضر با 140,000 تا استار، دوم لاراول هست، سوم ریلز هست، چهارم جنگو هست و الی آخر میاد پایین به ریاکت. ولی ریاکت بین ویو و لاراول هست، نمیدونم چرا اینجا لیستش نکردم. ریاکت خیلی استارش خیلی بالاست. فکر میکنم اگه اینجا سرچ بکنم ریاکت رو بتونیم پیدا بکنیم. ببینیم ریاکت رو میتونیم اینجا پیدا بکنیم. react/react هست. خب اینجا نمیدونم چرا لیستش نکردن، چون من سرچ میکنم و یه چیز دیگه میاد بالا. خیلی خب مهم نیستش، ولی میخوام به شما بگم که خیلی فریمورک قوی هستش و اگه اینجا لنگویج ها رو نگاه بکنید ببینید که فریمورک لنگویج های جاوا اسکریپت چقدر کد ماشو معرفه. ببینید که ویو، متئور و ماتریالایز و الی آخر. ناکس هم امیدوارم در آینده بتونم درسشو بدم. میخواستم درسای ناکس رو بدم ولی در حال حاضر به ریاکت با ریاکت میخوام کار بکنیم، چون خیلی ها هنوز میگن که چرا چند وقت آپدیت نکردی ریاکت. اینجا رو نگاه بکنید میبینید که ویکی‌پدیا هم یک صفحه داره در رابطه باش، میتونید بخونید و اینو دیگه به عهده خودتون میذارم خوندنم. اولین کار که برای اینکه ریاکت رو نصب کنید بعد یه چیزی رو داشته باشید به نام نود و npm. اگر نود رو داشته باشید npm خودش نصب میشه. برای نصب کردنش داخل ویندوز من پیشنهاد میکنم که برید اینجا ورژن 12 رو که استیبل هست رو دانلود بکنید. اینو وقتی دانلود میکنید یک پکیج به شما میده که میتونید اینستال بکنید. اونایی که مک دارن برن داخل این وبسایت اول هومبرو اینجا و روی این کلیک بکنید. اول باید روبی رو داشته باشید. اگر روبی رو میخواید ببینید دارید یا نه، داخل ترمینال تایپ میکنید ruby-v، میبینید که روبی رو دارید. اگر ندارید هم باز میتونید رو اینستال بکنید، چون داره از کرل استفاده میکنه. کرل رو همه دارن، curl-v یا به قول معروف wget-v. میبینید که wget رو دارید. اگه تایپ بکنم میبینید که داره به شما میگه. سفر رو خلوت میکنم و اینجا میبینید که این رو کپی کنید و بعد بیاید اینجا اینو پیستش بکنید و نصبش بکنید. ولی هومبرو چی هست میتونید اینجا باش اگه تایپ بکنید برو میبینید که دستورهای خاصی رو به شما میده. میبینید که با این به پکیج منیجر برای مک هستش که اینو خیلی وقت گفتم، باز هم میگم این پکیج منیجر خیلی خوب. اگه تایپ بکنید برو اینستال نود و میتونید ورژن های نود رو ببینید. اول سرچ میخواید میتونیم سرچ بکنیم. سرچ میکنیم نود، ببینیم که چه ورژن هایی داریم. یه مقدار طول میکشه چون خیلی پکیج های زیادی داخل چیز هست. ببینید که من نود 8 رو دارم.
به خاطر اینکه شرکتی که ما ازش استفاده میکنیم از نود 8 استفاده میکنه و نود 12 هم اینجا داریم. اگر تایپ بکنیم نود داش وی میبینید که نود 8 هستش اینجا، به خاطر اینکه پث من فرق میکنه، ولی میتونید نود 12 رو نصب کنید. و برای نصب کردنش تایپ میکنید برو اینستال نود، that's it، تمام شد رفت. یعنی میتونید با همین تایپ بکنید و اون موقع وقتی که این نصب شد تایپ میکنید npm -v و میبینید که npm تون ورژنش چنده و نودتون چنده. برای اینکه حالا ما داخل صفحه دسکتاپ هستیم، یعنی این صفحه که من اینجا دارم پشتم، برای اینکه ما شروع بکنیم کار بکنیم با ریاکت باید یک اپلیکیشن رو بسازیم با ریاکت و یک چیزی به پکیج منیجری داریم به نام create react app. این رو داخل گیت هاب خود فیسبوک به قول معروف درست کردم. میبینید که نوشته facebook.github. اگه برگردیم میتونم نشونت بدم لحظه، نمیدونم دیدید یا نه، نوشته facebook.github.io. اگه بریم جلو میبینید که اینجا نوشته که getting started. میتونید با اینا ریاکت رو نصب کنید. برای اینکه نصب بکنیم تایپ میکنیم این دستوری که من میگم رو تایپ بکنید وقتی که npm و نودتون نصب شده. وقتی که نصب شد تایپ میکنیم npm -g -g یعنی global، ببخشید تایپ میکنید npm install -g و بعد تایپ میکنیم چی؟ create react app. اینو وقتی نصب میکنید میاد create react app globally برای شما نصب میشه و میتونید اون موقع به قول معروف یک اپلیکیشن ریاکت رو بسازید. ولی یک چیز دیگه هم اینجا میبینید اگر داخل اینجا برید، نوشته npx. حالا با خودتون دارید میگید که این npx چیه؟ من که نمیدونم npx چیه. npx از ورژن npm 5.2 و بالاتر ریخته میشه و به خاطر اینه که دیگه شما نمیخواد که این رو گلوبالی نصب کنید. برای اینکه یک اپلیکیشن ریاکت رو شروع کنید باش کار بکنید تایپ میکنید مثلا npx، اصلا بذارید همینجوری تایپ بکنید. من اینجا تایپ میکنم npx create react app، تایپ میکنیم مثلا parse click react app. خب parse click react app رو تایپ میکنیم و بعد اینجا انتر میزنیم. میبینید که اینجا یک پوشه قشنگ درست سمت راست ساخته میشه و این مقدار چیزا ریخته میشه. برای اینکه شروع بکنیم باش کار بکنیم باید یک مقدار در رابطه با پوشه ها با شما صحبت بکنم و شروع بکنیم باش کار بکنیم. برای اینکه دیسترکت نشیم اینو من میارم یه مقدار اینجا بزرگترش میکنم، از کل صفحه استفاده کنیم بهتره. خب ببینید که اینجا React Create React App ما ساخته شد. میرم داخلش تایپ میکنم cd parse click create react app. میبینید که نه تنها ساخته شده بلکه گیت رو هم برای ما اینستال کرده، نصب کرده و میبینید که نوشته تو برانچ مستر هستم. اینجا میبینید که بالا اگه برید نوشته ساکسس، اپلیکیشن شما داخل این مسیر ساخته شد. برید داخلش تایپ بکنید یارن استارت. یارن حالا چیه؟ نود به قول ما npm چی؟ اگه تایپ بکنیم اینجا یارن میتونید خیلی سریع جستجو بکنید. نوشته یارن یک پکیج منیجری هست. چون نقشه آورد بالا یک پکیج منیجری هست که دیگه دارن همه به قول معروف از به جای npm دارن از یارن استفاده میکنن توی پکیجشون. باید از یک کدومش استفاده بکنید، یا از npm استفاده بکنید یا از یارن. برای اینکه نصبش هم بکنید میتونید داخل getting started برید و installation رو کلیک بکنید. برای این میتونید تایپ بکنید همون برو رو که میبینید من گفتم، اینجا میزنید برو install یارن و این برای شما چی میشه؟ نصب میشه. دیگه کاری با بقیه‌اش نداشته باشید، فقط این اولی رو تایپ بکنید با همین دیگه با کار دیگه با چیز دیگه نداشته باشید. بعد برای آپگرید کردنش هم میتونید اینو بزنید که من اصلا همینجا میزنم نگاه بکنید. ولی قبل از که بزنم یه توضیح در رابطه بدم. میگه نوشته یارن استارت استارت د دیولپمنت سرور. میگه که برای اینکه اپلیکیشن ریاکتتون رو شروع کنید باش چیز بکنید کار بکنید میتونید یارن استارت استفاده بکنید و بیاید چیکار بکنید سرورتون رو ران بکنید. یارن بیل رو میزنید نوشته bundles the app into static files for production. وقتی که اپلیکیشنتون شروع شد تموم شد درست کردنش و development کردنش، یارن بیل رو که بزنید به شما یک چیز اپلیکیشنی به قول معروف میده که
جاوا اسکریپت خالص هست، یعنی دیگه تمام اینا رو به شما نمیده. الان اگه اتفاقا من بزنم نشون میدم به شما که اونو میتونید شما چیکار بکنید، هست بکنید داخل چیزتون، پروداکشنتون. یعنی پروداکشن شما فقط اپلیکیشن جاوا اسکریپت شما رو میخواد، دیگه کاری نداره شما دارید از چی استفاده میکنید، چه فریم ورک استفاده میکنید. و بعد میبینید که یارن تست داریم که وقتی که تست مینویسید باهاش چیکار میکنید، اینو استفاده میکنید ببینید که تستاتون ران میشه، کدومش فیل میشه، کدومش قبول میشه. یه دون دیگه هم داریم به نام یارن اجکت که اینو در موردش توضیح میدم به شما، این یه مقدار پیچیده است ولی در موردش توضیح میدم. ولی یارن استارت میگه الان خودم این دوتا رو کپی کنید و بزنید. میگه الان ما رفتیم اولی رو من نوشتم و دوم میخوام یارن استارت رو بزنم، ولی قبلش برو آپگرید یارن رو میزنم که این یارنم هم آپگرید کنه و ببینیم که برو چجوری کار میکنه داخل مک. این مقدار زمان میدیمش. خب میبینی که نوشته اصلا یارن اینستال نیستش، برای اینکه من نتونستم آپدیتش بکنم، مثل اینکه من نصبش نکرده بودم. همون دستور رو میزنم ولی به جای میتونید از برو استفاده کنید برای یارن، ولی میتونید از نود هم استفاده کنید. یعنی یا میتونید این دستور رو تایپ بکنید وقتی رو یارن هم دارید میریزید، یا اینکه میتونید چیکار بکنید، تایپ بکنید npm. بذارید من این تمامش کارش، من npm رو میگم که یا اینو از این میتونید استفاده کنید یا یه چیز دیگه هست، اونم به شما توضیح میدم. میبینید که داره این رو میریزه، یارن رو میریزه و مشته پورینگ. پورینگ یعنی یک فایل زیپ داریم توی یونیکس که اینو داره باز میکنه و به شما داره نشون میده. مشته اینستال این یارن، داره یارن رو میریزه. تموم شد، یارنم ریخت. حالا میگه که مشته برو لینک دید نات ست اپ کامپلیت ساکسسفول اوردی اگزیست. میگه هم وجود داره، میخواید چیکار بکنید؟ اوورراید بکنید. برای اینکه من میدونید چرا این وجود داره، به خاطر اینکه من از چیز استفاده کردم. اینو کلا بزنیم. برای اینکه من از npm اینجوری یارن رو ریختم، گفتم یا میتونید از برو اینستال یارن استفاده بکنید، این بهتره، یا اینکه میتونید از چیکار بکنید npm -g install yarn. من از این استفاده کرده بودم، به خاطر همونم ارور داد به من، ولی از یک کدومش میتونید استفاده کنید. یارن -v رو میزنید، ببینید که یارن رو داره به شما نشون میده، ببینید چه ورژنی هستش. حالا داخل این چیز هستیم، پوشه هستیم، تایپ میکنیم یارن استارت ببینیم که چیکار میکنه برای ما. یارن استارت رو میزنیم، میگه که اجازه بده که این اپلیکیشن بیاد بالا. میبینی که نوشته لوکال هاست 3000، یه پورت 3000 داره به ما میده و اپلیکیشن میاد بالا. میبینی که نوشته که ریاکت داره اینجا به شما نشون میده که اپلیکیشن ریاکت ساخته شده. خب حالا برای اینکه ادامه بدیم تو این ویدیو، اول همین که دارن همه میدونم دارن این ویدیو رو نگاه میکنن، ما در رابطه ریداکس و خیلی چیزای دیگه هم صحبت خواهیم کرد، موبکس، ریداکس، استیت منیجمنت و جلو خیلی جلو پیش خواهیم رفت. اول اینکه دو تا چیز رو بگم به شما. اول اینکه پورت 3000 تون باید قابل استفاده باشه برای اینکه اپلیکیشنتون بیاد بالا. دوم اینکه اگه خواست این اپ داره میاد اجرا شده و داره به قول معروف اپلیکیشن رو نشون میده و این باید همینجوری اینجا باز باشه، و اگر بخواید از این بیاد بیرون کنترل سی رو بزنید، این از کنترل سی رو بزنید این میاد بیرون، ولی اگر ریفرش بزنم اینجا دیگه میبینید که اپلیکیشن اجرا نیستش. پس اینا رو باید بدونید و میبینید که اگه دوباره یارن استارت بزنید دو تا چیز به شما میده، یه پورت دیگه هم به شما میده. روش کلیک میکنیم، روی این کلیک میکنیم، میبینید که روی اینم شما داره نشون میده یه جورایی. اگه من نمیدونم چرا این اینجا رفت، اینو کپی میکنم پیست میکنم اینجا، میبینید که دو تا چیز، یکی از لوکال هاست 3000، یکی دیگه هم از 192.168.0.18c یا IP دیگه خودش ساخته. هر کدومش رو خواستید میتونید نوشته on your network on local، میگه تو نتورک شما اینه، لوکال شما اینه، هر کدومش رو بزنید اپلیکیشن میاد بالا. میبینید که این اپلیکیشنمونه. این از این. و ما میخوایم چیکار بکنیم؟ بریم تمام فولدرها رو دیلیت بکنیم و از اول بسازیم. برای این کار من اینو فعلا میبندم، اینو استاپ میکنم یا یه اپلیکیشن یه تب دیگه باز میکنم، تایپ میکنم sublime dot
که این با سابلایم تکست بیاد بالا. نمیدونم اینو بتونم بزرگتر بکنم یا نه. میگه که نود ماژول سورس داریم و پابلیک. اول اینکه اون دستوری که خواستیم برای پروداکشن بود رو بزنیم نشون بدم به شما. یارن بیلد. نگاه بکنید اینجا رو نگاه بکنید پوشه ها رو. یه نود ماژول داریم، یه پابلیک داریم، یه سورس داریم. اینا هم باز میکنم نگاه بکنید. اگه من بزنم یارن بیلد ببین چیکار میکنه. نوشته یه پوشه به ما میده به نام بیلد و این پوشه داره چیکار میکنه؟ باز میکنم ببینیم. میبینید که فایل های استاتیک داده به ما. نوشته استاتیک، یه CSS ساخته برای ما، یه JS ساخته برای ما، یه میدیا ساخته، SVG و یه index.html. این رو من درگش میکنم میارمش اینجا. نگاه بکنید میبینید که به قول معروف چیزی رو نشون نمیده ولی بعد سرورتون رو. ولی بخواهم ببینم که index.js اگه index.html رو اگه من باز کنم میگه داخلش کدای ما رو فشرده کرده. میبینید تمام کدای ما اینجوری فشرده کرده و ما تحویل داده. این کد رو شما با تمام این پوشه ها، این پوشه بیلد رو شما میخواید بذارید. اینجا هستش نشون میدم استاتیک، این پوشه استاتیک و بیلد رو میخواید چیکار بکنید داخل سرورتون بذارید. بقیه چیزا رو دیگه نمیخواید. یعنی این پابلیک اگه من باز کنم میبینی که پابلیک این برای ریاکت جی اس هستش واسه با سورس ها. تا فقط پوشه بیلد رو دارید که میگه داخلش index.html است. حتی کوچیک هم برای شما کرده. یعنی دیگه هیچ کار دیگه ای نمیخواد انجام بدید. ولی من اینو دیلیت میکنم. میخوام به شما یه چیزی رو بگم. اونم این که اگر اینجا دقت کرده باشید این مقدار اینو نمیدونم چجوری بتونم بزرگش بکنم. آها اینجوری بهتره. فکر میکنم اینجوری بهتر بتونید ببینید. ما میخوایم چیکار بکنیم؟ سورس رو چیکار بکنیم؟ تمام فایل ها رو دیلیت بکنیم و بیام همه رو از اول خودمون چیکار بکنیم درست بکنیم. ولی قبل از این که این کار انجام بدیم این پوشه سورس رو به شما توضیح میدم که یک app.css دارید اینجا که این css های کل اپلیکیشن اینجا مینویسه. خود اپ شما یک کمپوننته. کمپوننت یعنی یک جزئه. یعنی کمپوننت داخل کمپوننت. اگر اپ index.js رو نگاه بکنید میبینید که یه ریاکت رو برای شما ایمپورت کرده، ریاکت دام رو برای شما ایمپورت کرده، css رو برای شما ایمپورت کرده. با خود شاید بگید که چرا css رو از جاوا اسکریپت استفاده کرده و ایمپورت کرده. چون میبینید که index.css اینجاست و یه مقدار css اینجا نوشته ولی وقتی که ایمپورتش کرده داره از چی استفاده میکنه؟ نه که مثلا از استایل استفاده بکنه. دیدید نمیدونم دیدید یا نه وقتی که دارید از استایل استفاده میکنید. نمیدونم index.html اگه یه جا باشه بشم نشون بدم مثلا index.html. خب وقتی میخواد یه لینکی رو داخل چیز نشون بدید میبینید که اینجا نوشته که استایل شید و بعد میاد مثلا تایپ میکنه app.css و این میاد برای شما اجرا میشه. اینو اینجوری اجرا نکرده. اومده چیکار کرده؟ اومده از این حالت استفاده کرده و بعد اپ رو گذاشته سرویس فورکر رو در بعدم به شما توضیح میدم نگرانش نباشید و از ریاکت دامی که اینجا ایمپورت کرده استفاده کرده، رندر کرده وقتی که اپ رو ساخته و بعد از داکیومنت element ID استفاده کرده، روت رو گرفته. روت کجاست؟ روت اینجاست. نهاش گفته کل اپلیکیشن ما اینه. اگه نگاه بکنید من کلا اینا رو اصلا پاک میکنم. ببین اپلیکیشن چقدر توی ریاکت تمیزه به خاطر همون هم هستش که خیلی فریمورک رو زیبا کرده. یعنی دیگه شما توی این فایل هیچی نمی‌نویسید. یه سری HTML و متا تگ و اینا دارید، این تایتل فلان، این که بعداً در مورد SEO صحبت خواهیم کرد در آینده. یه این که اصلا احتیاج نیست بنویسید چون همه دارن از جاوا اسکریپت استفاده میکنن. یه دیوی دارید که روت داره و بعد این ریاکت میاد چیکار میکنه؟ کل این رو من آندو بزنم، کل اینا رو میاد روت رو میگیره و این اپی که شما اینجا دارید یعنی اپ جی اس و سی اس اس رو میاد چیکار میکنه؟ ماونت میکنه. یعنی این یه سری شما یه چیزا اینجا نوشتید و میاد چیکار میکنه؟ ماونت میکنه روی این روت. حالا اپ از کجا اومده؟ اپ اینا اپ رو از اینجا ایمپورت کرده و اومده استفاده کرده. حالا
برای اینکه شما یه چیزی مثل اینو خودتون درست بکنید، میاد چیکار میکنیم؟ میام جلسه دیگه تمام اینا رو ریموو میکنیم، خودمون شروع میکنیم این از اول درست کردن، نه به خاطر اینکه سخت ترش بکنیم، به خاطر اینکه میخوام به شما بگم که اینجا چه خبره، چون شما باید از اول همه چی رو درک بکنید. ولی بدونید وقتی که شما در آینده خواستید اپلیکیشن ریاکت درست بکنید، به همچین صورتی درست میکنید، دیگه نمیاد یه ساعت خودتون از اول همه رو بنویسید. و یک دستور دیگه هم داریم به نام یارن اجکت. این میاد چیکار میکنه؟ به شما میگم که چیکار انجام میده در آینده. یه مقدار این پیچیده است، تمام تنظیماتی که شما اینجا دارید رو میاد چیکار میکنه؟ برمیگردونه حالت اول. خب جلسه دیگه شروع میکنیم اینا رو با هم دیگه کار میکنیم.